سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با 6 ویتامین مقوی که برای پایین آوردن فشار خون مفید هستند صحبت کنیم. اما قبل از آن ببینیم که چه چیزهایی و چه غذاهایی باعث میشه که فشار خون بالا بره. خون بخشی از سیستم عصبیه و در فشار خون بالا تحریک میشه و این به دلیل وجود انسولین بیش از حد در خونه که در نتیجه کربوهیدرات‌های تصفیه شده در بدن ترشح میشه. مصرف نوشابه‌های شیرین، قند، نان، کیک و تمام غذاهایی که از آرد سفید تهیه میشه باعث بالا رفتن فشار خون میشوند. همینطور اگه پتاسیم کافی در رژیم غذایی دریافت نشه موجب جمع شدن مایعات میشه که به شریان‌ها و قلب فشار میاره و فشار خون رو افزایش میده. عامل دیگه فعالیت و ورزشه. عدم فعالیت و ورزش سبب ضعیفتر شدن عضله قلب میشه و در نتیجه خیلی سخت‌تر کار میکنه. همینطور کمبود منیزیم، ویتامین C و ویتامین D میتونه شریان‌ها رو بسیار سفت و محدود بکنه. بنابراین قلب مجبور سخت‌تر کار بکنه. برای فشار خون بالا اغلب دارو تجویز میشه و عوامل جانبی دیگری رو در بدن به وجود میاره. اما خوشبختانه برخی از ویتامین ها وجود دارن که میتونن با درمان ریشه‌ای مشکل و علائم فشار خون رو به طور طبیعی کاهش بدن. در اینجا 6 ویتامین رو با هم بررسی خواهیم کرد که باعث کاهش فشار خون میشه. اولین ویتامین D3 هست. امروزه میلیاردها نفر در سراسر جهان دچار کمبود ویتامین D هستند که نشون میده فشار خون و همچنین سطح کورتیزول رو که هورمون استرس هست رو افزایش میده. در واقع ویتامین D به شل شدن عضله صاف در شریان‌ها و عضله ضخیم در لایه میانی قلب کمک میکنه تا فشار خون کاهش پیدا بکنه. میتوان روزانه D3 رو به همراه 200 میکروگرم MKS7 مصرف کرد. در واقع مصرف این مواد سطح ویتامین D رو در بدن افزایش میده و به طور طبیعی فشار خون رو پایین میاره. همچنین میتوان به طور طبیعی با قرار دادن پوست بدن در معرض آفتاب به مدت 45 دقیقه در روز ویتامین D رو دریافت کرد. ویتامین شماره 2 B3 می باشه. نیاسین یکی از بهترین مواد برای جلوگیری از حملات قلبی و فشار خون بالاست. همینطور گرفتگی عروق یا کلسترول بالا LDL رو رفع میکنه. مصرف B3 به صورت روزانه برای کمک به جلوگیری از حمله قلبی یا سکته در نظر بگیرید. نیاسین یا ویتامین B3 به دلیل توانایی گشاد کردن عروق به خوبی مورد مطالعه قرار گرفتند. همینطور کله‌های خونی کمک میکنند تا باز شوند و اجازه میده خون آزادانه در بدن بدون محدودیت جریان داشته باشه. همچنین به جلوگیری از التهاب و تشکیل پلاکت در دیواره سغرک کمک میکنه. دوز مناسب بین 500 تا 1000 میلی گرم نیاسین در روزه. معمولاً بین 30 تا 120 دقیقه پس از مصرف احساس گور گرفتگی از گرما یا هجوم خون رو به صورت و گردن احساس می شود. این در واقع توسط موادی به نام پروستاگلاندین های تحریک کننده نیاسینه که رگ‌های خونی رو باز میکنه و اجازه میده خون بهتر در بدن جریان یابه. مطمئن شوید که نیاسین غیر برافروخته رو خریداری نکنید زیرا اثر مشابهی نخواهد داشت. همچنین توصیه میشه با خوردن مخمر، ماهی آزاد، بوقلمو به طور طبیعی B3 یا نیاسین رو وارد رژیم غذایی خود کنید. سومین مواد دو ماده معدنی بسیار مهم به نام‌های پتاسیم و منیزیم هستند. پتاسیم یک ماده معدنی است که با سدیم یا نمک برای متعادل کردن مایعات بدن به کار میره. متاسفانه بسیاری از مردم مقدار زیادی نمک و پتاسیم کافی رو از سبزیجات سبز رنگ دریافت نمی کنند و این باعث میشه که بدن و سلولهای بدن شروع به متورم شدن توسط مایعات بکنه. این جمع شدن مایعات اضافی فشار بیشتری رو بر روی سیستم عروقی و شریان‌ها وارد میکنه که فشار خون بالا رو همراه با سایر مشکلات قلبی و ضربان نفس بالا ایجاد میکنه. پتاسیم و منیزیم مواد معدنی کلیدی الکترولیته که به قلب کمک میکنه تا آرام بشه و منقبض بشود تا خون رو با سرعت طبیعی به اطراف بدن پمپاژ کنه.
افزایش پتاسیم و منیزیم با کاهش هورمون استرس به نام کورتیزول و هورمون انسولین کاهش دهنده قند خون که حمایت از ضربان قلب رو به عهده داره به رفع علل اصلی فشار خون بالا کمک میکنه. این دو مواد معدنی همگی از سبزیجات سبز رنگ مانند کلم بروکسل، کلم، چغندر، کلم بروکلی، آووکادو و دانه کدو تنبل به دست میاد. برای بالا بردن سطح پتاسیم و منیزیم میتوان از پودر الکترولیت با کیفیت بالا مصرف کرد که حاوی حداقل 1000 میلی گرم اکسیوم سیترات و 100 میلی لیتر سیترات منیزیمه که میتونید همراه با یک لیوان آب 2 بار در روز مصرف کنید. ویتامین چهارم یک داروی گیاهی به نام عصاره سیر کهنه می باشه که حاوی گوگرد طبیعی قدرتمندی به نام آلیسونه که به اون طعم و بوی تندی می دهد. در بسیاری از مطالعات نشان داده شده که عصاره سیر کهنه شده به طور طبیعی فشار خون رو با آنژیوتانسین کاهش میده. عصاره سیر با تقویت اکسید نیتریت عمل میکنه، مانند مولکولی است که به صورت گاز عمل کرده و رگ‌های خونی رو گشاد و باز میکنه تا فشار خون عادی بشه. توصیه شده روزانه 2400 میلی گرم عصاره سیر کهنه مصرف شود. این کار خطر لخته شدن خون رو کاهش میده. همینطور مصرف سیر ارگانیک کهنه یا سیر سیاه رو به صورت خام در سالاد مصرف کنید. این نوع سیر طعم شیرین‌تری داره و به دلیل تخمیر شدن و آنتی اکسیدان بیشتری دارای طعم بخصوصی می باشه. پنجمین ویتامین ای. بسیاری از افراد دچار کمبود آنتی اکسیدانی به نام ویتامین ای هستند، زیرا غذاهای حاوی آرد مانند نان، غلات، بیسکویت، کیک، پاستا، برنج و غیره مصرف میکنند. همینطور مشکل از اینجا شروع میشه که وقتی که آرد و یا نان پخته میشود در نتیجه اکسید میشه و تمام ویتامین های طبیعی رو از بین میبره و به بدن نمیرسونه. همچنین ذخایر ویتامین ای در غذا از بین می رود و بدون ویتامین ای قلب برای استفاده درست از اکسیژن تلاش بیشتری میکنه که خطر درد در قفسه سینه آنژین بیشتر می شود و فعالیت قلب کندتر می شود و موجب خطر سکته مغزی یا التهاب در عروق کرونل رو افزایش میده. مقدار توصیه شده ویتامین ای حدود 300 میلی گرم می باشد. همچنین می توانید از غذاهایی مانند تخم آفتابگردان، آووکادو، فندق، چغندر سوئیسی و همه سبزیجات برگدار سبز استفاده کنید. و آخرین مواد سرکه سیب می باشه که یکی از دلایل اصلی فشار خون بالا سطوح بالای هورمون انسولین به دلیل قند خون بالاست. بنابراین خودتان را به نوشیدن یک قاشق غذاخوری سرکه سیب عادت دهید. قبل از هر وعده غذایی در یک لیوان آب مخلوط کنید و آن را بنوشید. همینطور اسید استیک موجود در این سرکه سیب یک اسید چرب با زنجیرهای کوتاه است که به کاهش مقاومت به انسولین، کاهش قند خون و در نتیجه محافظت در برابر آسیب دیواره‌های شریان کمک می‌کند. همچنین می‌توانید سرکه سیب رو با کمی روغن زیتون مخلوط کنید تا یک سس سالاد سالم و مقوی درست کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید و همینطور خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.